چرخت لق میزنه، چرخ عقب لق میزنه، یا حتی دو شاخت لق میزنه، یا توپی تنه. امروز تو این ویدیو کامل میخوام اینا رو برات بازش کنم که اصلا درک کنی که اصلا چه اتفاقی میفته که این لقیا ایجاد میشه. و جایی هم ندیدم که کسی آموزش بده به شما دوست عزیز که اصلا گیو چیه، مهر گیو چیه و مهر و ضد مهرش چیه. پس تا پایان ویدیو همراه ما باشید. سلام خدمت تک تک شما پابرکابای از دوستان، حسام هستم از توربیک یا همون توربک خودمون. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. مرسی که مثل همیشه با لایک و کامنتاتون ما رو حمایت میکنید و دوستانی که از اکسپلور میان ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنن و زنگوله رو بزنن که از ویدیوهای بعدی ما حتما مطلع بشن. خب بریم سراغ بحث اصلی. دوستان، لقی چرخ عقب، چرخ جلو، توپی تنه و حتی لقی دو شاخ هیچ تفاوتی با هم دیگه نداره. مکانیزماشون تقریبا یکیه. یک کاسه وسط چند تا ساچمه دورشه و یه دونه مهره شبیه مهره گیو روشونه. حالا چه میخواد توی توپ تنه های ساچمه ای اتفاق بیفته؟ حالا بولبورینگا داستانشون یه ذره فرق داره که اونم بعداً براتون بازش میکنم. چه میخواد تو چرخ عقب باشه، چه میخواد توی چرخ جلو باشه. مربوط این ویدیو ما فقط و فقط داریم راجع به چرخ‌های ساچمه‌ای صحبت می‌کنیم. چرخ‌های بولبورینگی عمدتاً کمتر این اتفاق داخلش به وجود میاد، چون فشار کمتری روی مهره‌های بغل هست و فشار بیشتر عمودی داره وارد میشه. ولی تو چرخ‌های ساچمه‌ای فشار داره به سمت افقی هم وارد میشه و هول محور سعی میکنه که گیو رو به عقب هول بده و حتی اگر ساچمه‌هاتون کچل کرده باشه گیو ممکنه که سفت‌تر بشه و چرخ رو کامل درگیر بکنه، چیزی که داخل دوچرخه بچگونه‌ها به خاطر عدم سرویس ما به وفور میبینیم. خب حس میکنم که همین اول کار بحثش خیلی تخصصی شد. بریم روی کار بهتون نشون بدم. خب دوستان، این میلتوپ چرخ عقب هست، میلتوپ زامنی. حالا اگر زامنی هم نبود، از این میلتوپای معمولی بود، باز هم مکانیزمش دقیقاً همینه. این هم میلتوپ چرخ جلو است که طولش کمتره و این مهره فاصله، این حالت واشر فاصله انداز رو نداره. حالا این واشر اصلا دلیلش چیه؟ میخوام قطعه به قطعه معرفی کنم که بدون داستان چیه. این واشر فقط سمت خودرو بسته میشه، چون خودرو خودش یه طول زیادی داره. این واشر رو میندازن که مهره بتونه از خودرو جلوتر باشه و خودرو به تنه دوچرخه گیر نکنه. حالا اون بحث جداست که داخل یک کلیپ دیگه کامل براتون توضیحش میدم، ولی بذار قطعه به قطعه رو براتون معرفی کنم. این قطعه دوچرخه که شما داره اینجا میگیم، ما بهش میگیم مهره گیو. قدیمی‌ها بهش میگفتن مهره نفس. خب این مهره هم که اینجا دارید می‌بینید مهره پشت گیو هست و عمدتاً آچار 17 میخوره و این هدفش اینه که میاد پشت مهره گیو و به همدیگه پرس میشن که اجازه نده که این مهره عقب و جلو بشه، چون اگه بیاد جلو چرخ رو صفر میکنه، اگه بره عقب که همون چرختون لغ میزنه. حالا من اینجا یه نمونهشو براتون میخوام بهتون اینجا نشون بدم. حتی اینجا ما نمونه توپیش هم داریم. شما این توپی که دارید اینجا میبینید داخلش دو تا کاسه است، کاسه شبیه همین. خب یک کاسه این سمت، یک کاسه این سمت و داخلش پرس شده. این کاسه به هیچ عنوان عقب و جلو نمیشه، ولی شما با تنظیم این مهره های توپی که اینجا دارید میبینید، مهره های گیو، میتونی به ساده ترین حالت ممکن از استکاک بیش از حد توپیتون جلوگیری کنید. الان اینجا رو دقت کن، من این مهره رو هر چی دارم میچرخونم به سختی داره بالا پایین میشه. این با ساچمه ها زیادی درگیره و یک کمی باید این مهره گیو رو شل کنم، بکشم عقب، بعد دوباره سفتش کنم که فضای خالی بین ساچمه ها ایجاد بشه که بتونه یه حالت هرز ساده بچرخه، نه اینکه اینقدر سفت بخواد بچرخه. یه نمونه باز شدهش که میخوام باز دوباره بهتون نشون بدم که دوستانی که درکشون سخته براشون که اصلا مهره گیو عمل کردش چیه و اون کاسه چیه. مشابه کاسه این شبیهش حالا من گذاشتم برای هرچند این کاسه دوچرخه‌های سایز بچگونه است و این سمت قرار میگیره. دقت کرده باشید داخل کاسه ساچمه چینه میفته و این قسمت مهره گیو میاد کامل روی ساچمه ها میشینه. حالا اصلا تفاوت مهره گیو با بقیه مهره ها چیه؟ همونطور که داخل این عکس دارید میبینید مهره گیو یه حالت ربع دایره داره، یه حالت منحنی که این منحنی کاملا ساچمه ها روش میچرخن. حالا من یه نمونه باز شدهش اینجا میخوام بهتون نشون بدم. این قطعه که دارید شما میبینید این کاسه توپی دوچرخه است که من این قسمت رو برش دادم که کامل بدونید که این چه اتفاقی داره اینجا میفته. همونطور که دارید اینجا میبینید این قسمت یه حالت دایره مانند داره
که ساچمه روش میچرخه و اون منحنی مهره گیو هم روش قرار میگیره و کاملا عمل کرده چرخش ساچمه ها رو فراهم میکنه و اون لقی اگه این بیش از حد صفر بشه این درگیری ساچمه ها و کاسه رو زیاد میکنه و اگرم بیش از حد شل بشه که اون لقی توی خود چرخ براتون ایجاد میشه. کوچکترین لقی این توی توقه منجر میشه به 1 سانت یا 2 سانت لقی. پس این خیلی مهمه که تنظیم کامل بشه. خب دوستان ما چرخ جلو رو توضیح دادیم، چرخ عقب رو هم توضیح دادیم و سیستم صفر کردنش هم کامل گفتیم. خب دوستان برسیم به لقی توپی تنه. توپی تنه ها 3 مدلن عمدتاً. شفتا که یه سریشون از توپی تنه پرسفیت استفاده میکنن، ولی عمدتاً با چیزی که ما برخورد میکنیم توی دوچرخه‌های پایین رده و حتی بعضی اوقات توی دوچرخه‌های میان رده مایل به پایین رده، همون طعمه ها. خب مثل جاینت اسکات، تالون اسپکت، همشون دارن از این مدل توپی تنه استفاده میکنن. حالا ممکنه که شرکت سازندش فرق داشته باشه، شرکت شیمانو یا الباقی شرکت دیگه که میزنن. الان شرکت شانفنگ هم توپی تنه‌شو من دیدم داخل بازار که اونم توپی تنه بدی نیست، کار رو اندازه، ولی خب قطعا به پای شیمانو نمیرسه. این سیستم توپی تنه که همونطور که با یه آچار 1000 خاری هست، 1000 خاری توپی تنه بهش میگن، خیلی ساده باز میشه. این آچار به این صورته و میره این تو و عملکرد باز کردن توپی تنه رو خیلی راحت ایجاد میکنه. و اینکه در جهت رکاب زدن باز میشه، حواستون باشه اشتباهی سفتش نکنید. این قسمتی که الان دارید اینجا میبینید ما بولبورینگ رو داریم. این قسمت حکم شفت رو داره که البته ما تو اصطلاح تراشکاری به این قسمت ها میگفتیم شفت. وصل به ورق و اصلی بولبورینگ و ورق ثانویه بولبورینگ که ساچمه ها دارن دورش میچرخن. الان نمونهشو براتون باز میکنم که ببینید. همونطور که دارید اینجا میبینید سیستم بولبورینگ دقیقا به همین صورته. ساچمه ها دارن حول یک محور کامل میچرخن و فشار عمدتاً به صورت افقیه و هیچ کدوم از ساچمه ها تمایل به از محور خارج شدن و فشار به سمت افقی رو ندارن و فشار عمدتاً عمودیه که بین خودشونه. تو این سیستم ها لقی توپی تنه خیلی کم اتفاق میفته و این طولانی عمر بیشتری رو داره نسبت به مدل های قدیمی ترش که الان اونم بهتون نشون میدم. که البته اینم باید بهتون بگم توی توپی های چرخ عقب و جلو سیستم اونایی که بولبورینگن دقیقاً به همین صورته. خیلی کم و به ندرت اتفاق میفته که چرخشون لق بشه. چرا؟ چون فشار به صورت عمودی هست و فشار به صورت افقی نیست که ضربه به مهره گیو یا حتی به ضد مهرش برسه. ولی اگر باز هم مهره گیو و ضد مهره شل بشه لقی رو توش ایجاد میکنه، چون قسمت شفت مثل این پرس نشده این تو که خودش لقی رو گرفته باشه، یه ذره فضای خالی بینشون هست. من اینو جا بزنم. خب میرسیم به بحث توپی تنه های ساچمه‌ای. دوستان روی تمامی دوچرخه‌های قدیمی و اکثر دوچرخه‌های بچگونه ما الان توپی تنه های گرد ساچمه‌ای رو داریم و حالا یه سریشون هست که میل توپ تنهشون مربعی 4 گوش باشه که اونم دقیقاً مکانیزمش به همین صورته. شما دقت کرده باشید ما اینجا یه دونه منحنی داریم که حکم همون مهره گیو رو داره و ساچمه به این صورت میفته پشتش و این قسمت کاسه که روی توپی تنه بسته میشه حالت ربع دایره است که این ربع دایره خیلی ساده میاد روش میشینه و عمل گشتاور رو انجام میده و خیلی راحت میچرخه. اینم باید دقت کنید که اگه زیادی شل بشه خیلی راحت توپی تنتون لق میزنه و اصطلاحاً زنجیر انداختن تو دوچرخه بچگونه 90% علتش همین قطعه است. خب دوستان من چرخ عقب و چرخ جلو و حتی توپی تنه و انواعش من بهتون گفتم. یه چیزی از قلم افتاد. لقی دو شاخ بارها و بارها کلیپش رو براتون گذاشته بودم، ولی خوب ببینید که داخل چه اتفاقی میفته که لقی ایجاد میشه. من یه نمونه باز شدهش الان براتون دارم. ببین دقیقاً توی دو شاخ هم ما یه توپی داریم دقیقاً همین صورت. دقت کرده باشید ساچمه است، یک کاسه است که این کاسه رو داخلش قرار میدن و حتی این آهنه که داخلش میبینید حکم همون مهره گیو رو داره که کاملا وقتی میذاری روش
عمل گردش رو به راحت ترین حالت ممکن برای شما فراهم میکنه. و اگر این لقی توشون زیاد باشه، تو دوچرخه بچگونه دقت کنید یه دونه آهنه که دور تا دورش یه دونه مهره گرده که دور تا دورش حاشیه خورده، اونو باید صفر کنید که این لقی برطرف بشه. تو دوچرخه های سایز بزرگ و اصطلاحاً دوچرخه بدون رزوه ما دقیقاً همین عملکرد رو داریم، ولی دیگه اون مهره رو نداریم. دقت کردید تمام کلیپ‌ها دارم بهتون میگم با کمک یه دونه آلن 5 میتونید برطرفش بکنید. این آلن 5 این داره چیکار میکنه؟ این دقیقاً یه مهره خرچنگیه که داخل دو شاخ قرار میگیره و وقتی که شما با این آلن 5 این مهره رو، این پیچ رو سفت میکنید، فاصله اندازها رو هول میده به سمت پایین و ساچمه ها رو بیشتر حالت پرس قرار میده و اون فاصله لقی بینشون رو از بین میبره. اینجوری شما اون لقی خیلی راحت برطرف میشه. این هم از این. دوستان کل توپی ها رو من براتون گفتم. امیدوارم با دیدن این کلیپ خودتون استاد توپی های دوچرخه خودتون بشید. از باز کردنش اصلا نترسید. هر اتفاقی هم افتاد میتونید داخل تلگرام من که لینکشو توی دیسکریپشن براتون میذارن بهم پیام بدید و تا جایی که در توانم باشه سعی میکنم کمکتون کنم که به هیچ مشکلی بر نخورید. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. لایک و کامنتاتون رو قوت قلب برای ما. تا ویدیو بعدی، بدرود.